اللهم بارک. من برادرم من دیگر نمیدونم چی بگم. آخه خدا نگم برادرم من خدمت مو خساگرای خوب نیست من نگوه نوشیگید بشه یا بور بردن یا شگید بشه یا بور بردن محکمت کردن و بسش کوخی برادر الله شاید که من برای این نخندیده هستم، برای اوی خنده هستم که همین نوشیگری همین بشوه، نوشیگری همین فیروزه برند بشوه. من همین را چند بار گفتم که تشنو خورت نکه. ای بچه در تای فکر شونی ای بچه در تای فکر شونی میبرن محکمت نکنن نکه خیلی تو بکم با اینا بچه الک دشنو حقارت کرده. دشنو حقارت بسیار میکنه. الله هدایت کنه. اگه ما هم دشنو حقارت میکنیم برادرم، ما هم دشنو حقارت میکنیم. خداوند اول ما را هدایت کنه بعد اینا را هدایت کنه. یعنی که ای حدی بدم گذاروندن در کار نیست برادرم. اون خیلی هسته این ویدیوی نبود که من یکم مزاقش کنم یکم چیزش کنم. نه شاید دمی بفهمه، شاید دمی دلنشیش موجود بفهمه ده با او خاطر انشالله در حقش دعا کنین. انشالله آدم خوب میشه برادرم.